آمریکا قصد دارد خاک سوریه را ترک کند، در حالی که ایران و اسرائیل حالا به صراحت یکدیگر را تهدید می‌کنند. تهدید تا چه حد جدی است؟ سلام بر شما و خوش آمدید به صفحه دوی آخر هفته. سرلشکر محمد علی جعفری، فرمانده سپاه پاسداران ایران، به نتانیاهو پیغام داده همه نیروهای حال حاضرش را در سوریه حفظ خواهد کرد و به اسرائیل توصیه کرده با دم شیر بازی نکند و از موشک‌های نقطه زن ایران بترسد. پاسخی به صحبت‌های بنیامین نتانیاهو که خواستار خروج کامل ایران از سوریه شده بود، درست بعد از آنکه رئیس ستاد ارتش اسرائیل در آستانه کنارگیری گفت در 2 سال گذشته نیروهای تحت امرش مواضعی را که بیشتر متعلق به ایران و نیروهای نزدیک به ایران در سوریه بوده بمباران کردند. اعترافی غیر معمول از یک مقام اسرائیلی. همزمان مقام‌های آمریکایی نه تنها در منطقه چرخیدند و با مقام‌های کشورهای مختلف در مورد خروج آمریکا از سوریه گفتگو کردند، قرار است ماه آینده در ورشو لهستان کنفرانسی برگزار کنند تحت عنوان صلح و امنیت خاورمیانه با تمرکز بر سیاست‌های منطقه‌ای ایران، که البته با اعتراض و واکنش ایران هم روبرو بوده. آیا ایران و اسرائیل روبروی هم در سوریه قرار گرفتند؟ اگر اسرائیل در 2 سال گذشته آنطور که میگوید به مواضع ایران حملات متعدد داشته، چرا ایران در این باره سر و صدا به راه نینداخته؟ در این برنامه 4 مهمان دعوت کرده ایم. نادر اسکویی، پژوهشگر ارشد شورای آتلانتیک از واشنگتن، باز هم از واشنگتن، محسن سازگارا، فعال سیاسی، فاطمه امان، دلگر ارشد مرکز جنوب آسیا در شورای آتلانتیک، باز هم از واشنگتن، و محسن میلانی، مدیر مرکز تحقیقات استراتژیک و دیپلماسی در دانشگاه فلوریدای جنوبی از تمپا در فلوریدا. خوش آمد میگم به هر 4 مهمان برنامه. آقای میلانی، گادی آیزنوک، رئیس ستاد مشترک ارتش اسرائیل، به نیویورک تایمز گفته در 2 سال گذشته اسرائیل به هزاران هدف بدون آنکه مسئولیت آن را بپذیرد حمله کرده که اکثرش متعلق به ایران بودند. با توجه به آنچه که در روی زمین دیدیم و خبرهایی که مخابره شد، به نظر شما این آمار درستی هست؟ منطقی به نظر میاد؟ با عرض سلام، من در رابطه با اینکه آیا این آمار درسته یا نه نمیتونم اظهار نظر کنم، ولی تا اونجایی که مطالعه کردم منابع ایرانی رو میگن که در حدود 200 حمله نظامی شده به مواضعی که ممکنه ایرانی ها در اونجا فعالیت دارن. یعنی ایرانی ها این رو میپذیرند به حدود 200؟ این که حمله شده نمیگن اینا موازه ما، میگن 200 تا حمله شده به جاهایی که اسرائیلی ها میگن ایرانی ها در اونجا فعالیت دارن. ولی دلیل این که اسرائیل چندین بار اعلام کرده که به ایران اجازه نخواهد داد که یک جبهه جدیدی در سوریه، همونطوری که یک جبهه در جنوب لبنان درست کرده، درست بکنه، شکی نیست. و اینکه آقای نتانیاهو هم به خاطر مسائل نظامی و هم به خاطر اشکالاتی که در داخل اسرائیل داره سعی خواهد کرد مسئله ایران رو بزرگ بکنه، اون هم شکی توش نیست. مسئله اصلی اینه که ایران چه عکس‌العملی نشون خواهد داد. و تا امروز اگر دقت کرده باشید ایران خیلی صبور بوده، به قول خودشون یک صبر استراتژیک یا راهبردی دارن و دلیلش خیلی روشنه. از لحاظ نظامی ایران مسلماً قدرتی که اسرائیل داره نداره، ولی برای جمهوری اسلامی مهم اینه که تهران به این نتیجه رسیده و نتیجهش هم درسته که جنگ داخلی سوریه رو اسد و روسیه و ایران بردن و در شرایط امروز دلیلی نداره ایران توازن قدرت رو تغییر بده. فکری که تهران هست اینه که اگر کشورهای عربی سوریه رو به طرف خودشون بیارن و بازسازی بشه، اون موقع حملات اسرائیل خیلی مشکل‌تر خواهد شد. بنابراین فعلا تصمیم گرفتن که صبر بکنن، بعد ببینن که در رابطه با اسرائیل چه تصمیم‌هایی باید گرفته بشه. آیا اسکوی، نظر شما چیه؟ فکر می‌کنید چرا ایران اونطور که انتظار می‌رفته، اگر که واقعا حملاتی در این سطح و این میزان شده باشه، واکنشی نشون نداده؟ اصولاً استراتژی نظامی ایران در سوریه تغییر کرده. استراتژی ایران در شروع جنگ داخلی در سوریه دفاع از اسد، حفظ اسد
و شکست نیروهای اپوزیسیون سنی در اون کشور بوده. توی جنگ حلب در دو سال پیش اساساً به این اهداف رسید ایران، هم اپوزیسیون سنی سوری اساساً شکست خورد بعد از اون جنگ، و همین که اسد به نظر میاد که تثبیت شد از اون موقع به بعد. طبیعتاً ایران میتونست اعلام پیروزی بکنه و در اون موقع از سوریه خارج بشه. دکترین خودش رو عوض کرد در اونجا و خیلی هم عجیبه، چون معمولاً دکترین نظامی رو خیلی به سختی و در طول زمان عوض خواهند کرد. به جای ادامه حملات نامنظم و نیابتی به اپوزیسیون سوریه در مقابله با اپوزیسیون سوریه، تصمیم گرفت که پایگاه‌های دائمی در سوریه بسازه، تسلیحات خودش رو در اونجاها به وجود بیاره، باندهای یوئیوی خودش رو، پهپادهای خودش رو در اونجا به وجود بیاره، مراکز اطلاعاتی و مراکز فرماندهی خودش رو در این پایگاه‌های نظامی که از ارتش سوریه اجاره کرده بود مستقر بکنه، و مهمتر از همه این که نیروهای نیابتی وابسته به خودش رو در اون پایگاه‌ها جای بده. به مجردی که این کارو کرد، این استراتژی جدیدی میشه که اون وقت نیروهای خودش رو مستقیما در مقابل نیروهای اسرائیل گذاشت، استراتژی رو تبدیل کرد به مقابله با اسرائیل در سوریه، و خودش رو باز گذاشت که حملات سوریه به روی این تاسیسات دائمی انجام بشه. و همونطوری که آقای دکتر میرانی گفتن، شاید بشه گفت حداقل 200 حمله اسرائیلی ها به اونجا کردن. علتی که ایران پاسخ نداده، چون نه نیروش رو داره و نه از لحاظ تسلیحاتی قادر به این بود که در مقابل اسرائیل قرار بگیره. خانم امان، نظر شما چیه؟ به نظر میاد آقایون در مورد 200 حمله اتفاق نظر دارن که احتمالاً شده باشه، ولی اینکه اسرائیل مدعی حدود 2000 حمله شده، 2000 حمله 10 برابر 200 حمله است. بنابراین خیلی مشخص هست که میخوان بگن که ما بیش از آنچه که تصور میرفته در سوریه با ایران رویارو بودیم. اگر اینطور هست، به نظر شما چرا ایران آنطور که باید، یا اونطور که به هر حال از یک کشوری که منافع زیادی در سوریه داشته و فکر میکرده که باید این منافع رو حفظ بکنه، منافع ایران میگه منافع دولت سوریه هست، چرا در موردش صحبت نمیکنه اینقدر؟ منم سلام عرض میکنم خدمت شما و مهمانانتون. همونجوری که آقای دکتر میلانی هم اشاره کردن، بسیار نکته به نظر من خیلی درست میاد در باره اظهارات اخیر آقای نتانیاهو و این اظهارات که فرض کنید حالا 200 تا یا 2000 تا حمله به ایران شده در سوریه و آشکار کردن این مسئله، اگر هم بوده یه مقداری به نظر میاد این آشکارسازی مخاطبینی داره، هم در اسرائیل و هم در بین مثلا کشورهای عربی که حالا احتمالاً از خارج شدن آمریکا، نیروهای آمریکایی از سوریه نگران هستند و این نگرانی وجود داره که خب دست ایران در سوریه بازتر باشه، احتمالاً به نحوی حالا یا مبالغه یا 200 یا به هر حال بیشتر از اون احتمالاً مخاطبین خاصی داره این طرح مسئله. آقای سازگارا، ایران میگه که ما حضورمون حضور مستشاری هست در سوریه، آیا شما موافق هستید با این صحبت؟ آقای اسکوی میگن که ایران استراتژیش رو عوض کرده، حضورش هم مستشاری نیست، گسترده است، توضیح دادن خودشون. نظر شما چیه در این باره؟ من ابتدا یک ابهامی رو که ایجاد شده رفع بکنم. ببینید، 200 حدود 10 حمله که اسرائیل کرده، 210 عملیات در پاره از این عملیات ها مثل یکی از بزرگتریناش در یک روز به 50 نقطه حمله کرده. بنابراین عدد 2000 و 200 تضادی نداره. عملیات به چند نقطه حمله کردن. اما ببینید، آقای اسکویی به درستی تحلیل نظامی رو ارائه کردن به نظر من، که استراتژی و دکترین نظامی جمهوری اسلامی سازماندهی جنگ های نامتقارن بود، که البته اسم محترمانه برای گروه های تروریستی و شبه نظامی که در سراسر منطقه تخمش رو جمهوری اسلامی پاشیده و یک شبکه‌ای از افغانستان تا غرب آفریقا و حتی
آمریکای لاتین به این شکل درست کرده. به قول یکی از استراتژیست ها میگفت شاید به دلیل اینکه دولت دست حکام جمهوری اسلامی بوده بزرگترین شبکه تروریستی تاریخ باشه. جنگ تروریستی یا نامتقارن اساسش بر این است که جای ثابتی ندارن و مثل روح پراکندن، و وقتی که در سوریه این اشتباه رو کردند که تصمیم گرفتن که پایگاه بسازن و اونجا مستقر بشن، بیخ گوش اسرائیل، طبیعتاً گوشتشون رفت زیر دندون اسرائیل، حالا دیگه جا مکان روشن دارن و میزننشون. اینی هم که از اول میگن مستشاری شوخیه، تعارفه. جمهوری اسلامی هم بارها از زبون رهبرانش و فرمانده های نظامیش در رفته که 60,000 تا آدم اونجا مستقر کردن، تربیت کردن، تجهیزات بردن، پهپاد بردن و امثال هم. بنابراین اون بیشتر یه جور به اصطلاح حقه تبلیغاتیه، ولی به هر صورت این تغییری که دادن طبیعتاً گذشتهشون در معرض این که مورد حمله قرار. اما بحث دیگه بحث این هستش که ایران به هر حال به لحاظ اقتصادی تحت فشار هست. یادمون هست وقتی که برجام نتیجه داد، بسیاری از کسانی که مخالف برجام بودند در آمریکا و در اسرائیل نگران این بودند که پولی که به ایران میرسه از برداشته شدن تحریم‌ها خرج هزینه‌های ایران بشه در باز کردن بالهاش در منطقه. اما الان به هر حال شرایط تغییر کرده. آیا سپاه پاسداران آقای سازگارا امکان لوجستیکی ادامه چنین برنامه‌ای اونطور که آقای اسکویی توصیف کردن و شما هم در ادامه صحبتشون روی این تاکید کردید دارن؟ طبیعتاً فشار اقتصادی تأثیر داره. اتفاقا یکی از دلایلی که لابی یهودیان امریکا و لابی عربستان در واشنگتن فعالن برای اینکه فشار اقتصادی و تحریمی رو روی ایران بالا ببرن، همین استدلاله که اگر منابع پولی حکام تهران بسته نشه، تجربه بعد از برجام نشون داد که پولایی رو که بگیرن میارن خرج تروریسم تو منطقه میکنن، به حوثی ها میدن، به طالبان میدن، به حزب الله لبنان میدن. اما من فکر میکنم این سوال رو اگر از آقای اسکویی بکنید، به دلیل کتابی که ایشون نوشتن و تحقیق شایسته‌ای که در کتابشون کردن، دیده میشه که منابع دیگری هم نیروی قدس سپاه داره در منطقه و بحث این نیست که فقط به درآمد نفت متکی باشه. یه قلم به نظر میرسه تجارت با عراق که در انحصار سپاه بین 6 تا 12 میلیارد دلار در حجمشه. من حتما این سوال رو از آقای اسکویی با توجه به اون کتاب کلام خواستم بهش اشاره کنم بپرسم، ولی در طول صحبت‌های شما آقایون، آقای میلانی مشخص هست که راضی نیستن از بخشی از صحبت‌ها و موافق نیستن. بفرمایید آقای میلانی. ببینید، به نظر میرسه که ما اینجا داریم راهبرد ایران رو، استراتژی ایران رو با اهداف ایران قاطی می‌کنیم. استراتژی که ایران در سوریه داشته هیچ تغییری نکرده، اهدافشون عوض شده به خاطر اینکه جنگ رو بردن و فکر میکنن میتونن از این جنگ استفاده بکنن. بنابراین این دوتا رو نباید قاطی کرد و به نظر میرسه که ما داریم بحث داریم این دوتا رو قاطی میکنیم. مسئله دوم، صحبت از این که اگر منابع پولی ایران رو ما قطع بکنیم سیاست خارجی ایران عوض میشه، به نظر من این بیشتر یک خیاله. اگر تاریخ جمهوری اسلامی رو تو این 40 سال نگاه بکنید و کارهای علمی جدی در رابطه با این شده، نشون میده که هیچ رابطه‌ای بین تحریم‌ها، فشارهای مالی و سیاست منطقی ایران وجود نداره. برای خاطر اینکه برعکس عربستان سعودی، برعکس کشورهای دیگه که میلیاردها دلار دارن خرج میکنن، پولی که ایران داره در بعضی از این جاها خرج میکنه قابل مقایسه نیست. شما فقط نگاه بکنید خرجی که جمهوری اسلامی در یمن کرده با خرجی که دولت عربستان سعودی با کمک آمریکا، با کمک امارات عربی در اونجا کردن، و از خودتون سوال کنید در این 4 سال کی دست بالا رو در یمن داره. بنابراین به نظر من این دو مطلب خیلی مهمه، باطی نکردنه دکترین نظامی ایران که هیچ تغییری پیدا نکرده،
با اهداف ایران که تغییر پیدا کرده و رد دادن با اینکه اگر ما تحریم ها رو بذاریم سیاست جمهوری اسلامی تغییر میکنه. به نظر من این مقداری خوشبینانه فکر کردن به فعالیت ها و اساس دکترین نظامی و سیاسی ایران. قبلا هم گفتم من فکر کنم اتفاقا دکترین تغییر کرده. دکترین نظامی ایران همواره نه فقط در سوریه، همواره بر مبنای جنگ‌های نامتقارن بوده، نیابتی بوده. در سوریه این تغییر وقتی انجام شد که نیروهای خودش رو در پایگاه‌های دائمی سوریه مستقر بکنه، تسهیلات خودش رو در اونجا مستقر بکنه، باند فرودگاهی خودش رو در اونجا به وجود بیاره. همه اینها نه در همسایگی ایران بلکه در همسایگی اسرائیل، و طبیعتا نیروهای خودش رو باز گذاشت در مقابل این حملات و قابل تعجبه. از لحاظ مسئله مالی طبیعتا نیروی قدس، من فکر میکنم همونطور که آقای سازگارم اشاره کردن، آقای میلانی هم گفتن، منابع مالی گوناگونی رو در اختیار داره. فقط از حکومت نمیاد، از بنیادهای وسیعی که سپاه پاسداران در ایران در کنترلش هست یا دفتر رهبری در کنترلش هستش، از اونجا هم به نیروی قدس پول داده میشه. و در بیزینس های گوناگونی هم در منطقه به وجود آوردن که از اونها هم میتونن درآمد داشته باشن. برای همین فقط با تحریم نمیشه جلوی حرکات رینیوی قدس در اونجا گیر. خانم امان، به نظر میاد خیلی موافق نیستم با حرف شما. ضمن اینکه خانم امان، من میخوام شما یه مقدار نگاه دیپلماتیک قضیه رو هم برای ما توضیح بدید. به هر حال بحث فقط نظامی نیست، حضور سپاه قدس و بازوی نظامی ایران در منطقه باید هماهنگ باشه به نوعی با سیاست‌های کلی نظام در منطقه. من ابراز مخالفتی نکردم، فقط خونسا بودم اتفاقا. من وارد به اصطلاح اون جزئیات تکنیکی که دوستان عزیز مهمانان دیگرتون شدن نمیشم. فقط رو این مسئله دلم میخواد تاکید کنم که واقعیتش این هست که تاریخ 40 ساله این انقلاب نشون داده که تحریم ها واقعا نتونستن هرگز اون بودجه ای رو که همه نگرانش هستن، ایران خرج حرکت های به اصطلاح حمایت از حرکت های تروریستی اونجور که آقای سازگارا گفتن، این تحریم ها ایران رو به هیچ سمتی نروندن. حتی برنامه موشکی ایران هم وقتی به اصطلاح الان همه سر مایه نگرانی این جاهای مختلفه که بعد از یک دوره تحریم های کمرشکن این پیشرفت ها رو کرده، اگر پیشرفتی هست. بعد تحریم واقعا نه در مورد هیچ کشور اونقدر ماست، نه در مورد عراق تونست کاری بکنه و نه در مورد کره شمالی. در نتیجه به صرف تحریم سیاست خارجی جمهوری اسلامی که اتفاقا در دوران حیاتش یه مقداری منطقی بوده از یک نظرهایی، سیاست خارجی جمهوری اسلامی به نحوی مستقل بوده، آنچه که روابط دیپلماتیکش بوده مستقل بوده از به اصطلاح فعالیت های سپاه در این یا اون کشور یا حمایت از به اصطلاح نیروهای پروکس. چی بود چی گفتین کلمه رو ببخشید به فارسی یادم رفت، ولی منظورم اینه که بله، سیاست خارجی جمهوری اسلامی یه مقداری مستقل و رشنال بوده. یعنی یه مقداری بحث رو در یه لول دیگه دنبال کنیم، در یه نگاهی بکنیم به اینکه مشخصا خب آمریکا و اسرائیل با ایران در مورد حضور منطقهش مسئله دارن، چون اونها نمیخوان که ایران چنین حضور گسترده‌ای داشته باشه، روشن هست دلایلش. اما آیا به لحاظ نفع و ضرر واقعا برای ایران میارزه که در سوریه با این حضور ادامه بده با این شکلی که بوده در این سالیان؟ بسیاری میگن که ایران هزینه گسترده‌ای کرده، اگه الان جمع کنه بره انگار تمام اون هزینه رو باید بریزه دور. نظر شما چیه خانم امان؟ ببینید، نه، هدف ایران ابقای رژیم بشار اسد بوده که ظاهرا در این کار موفق شده. حالا البته به نظر من بیرون رفتن نیروهای ایران از سوریه که بخشش انجام شده، اما بخش دیگرش شاید با خروج نیروهای آمریکایی از سوریه و در صورتی که نیروهای شبه نظامی مثل داعش خطر قدرت گرفتن داشته باشند
در صورتی که یک خلایی ایجاد کنه نبود نیروهای آمریکایی، ممکنه ایران هم مجددا تجدید نظر بکنه، که حالا بحث خواهد شد لابد خطر رویارویی ایران و اسرائیل موقع بیشتر خواهد شد. ولی منظورم اینه که به هر حال ایران به هدف کوتاه مدتش دست کم که موندن رژیم اسد در قدرت بوده رسیده. آقای سازگارا، ایران اونطور که گفته میشه هدفش این بوده که دولت اسد رو نگه داره، الان به هدفش رسیده، اما بحث تقسیم قدرت در سوریه به پایان نرسیده. این مشکلی هست که به هر حال تا سالها به نظر میاد که مشکل پیش روی جامعه جهانی باشه. بحث این هستش که الان آمریکا میگه میخوام از نیروهام رو از سوریه بیرون بکشم. آیا به نظر شما میاد که چنین عملی اولا انجام میشه؟ یک، برای اینکه به نظر میاد که بعد با اماگرهای زیادی صورت روبرو شده. دو، آیا این برای آمریکا منطقی هست که جا رو باز بذاره برای کشورهایی که خودش میگه نگران حضورشون هست؟ اگر آمریکا از سوریه بیرون بره، نگران این نیست که تکلیف ایران در اونجا چی میشه؟ من ابتدا یه جمله عرض کنم. من به نظر آقای میلانی شوخی میکنن، میگن در 40 سال گذشته هرگز مسائل اقتصادی سیاست خارجی ایران رو تغییر نداده، آخریش برجامه که تغییر کرد، جنسل ایران عراق و ده ها مثال دیگه میشه زد. اصولا سیاست مدارا چاره‌ای ندارن جز اینکه مسائل اقتصادی یک چشمشون با اون باشه و وقتی که تغییر میکنه ناشار از تغییر سیاست هستن. اما ببینید، در سوریه به نظر من اصلی ترین دلیلی که جمهوری اسلامی اینطور به روایتی 17 میلیارد دلار، به روایت‌هایی بسی بیش از اونها، پول ملت ایران رو خرج قصاب دمشق کرد که خون هزاران هزار نفر از مردم سوریه رو ریخت و نیمی از جمعیت اون کشور رو جابجا کرد، در چارچوب یه استراتژی کلانتر جمهوری اسلامی است که صراحتاً هم میگن، و اون هم دشمنی با اسرائیل. از روز نخست تولد جمهوری اسلامی، انقلاب اسلامی با ضد امریکا بودن و ضد اسرائیل بودن متولد شده تا همین امروز. بسیاری از سیاست‌های خارجی جمهوری اسلامی، دوری و نزدیکی‌هاش، علارغم اینکه منافع ملی ما رو به خطر انداخته، حول این دو محور چرخیده. ما اینجا قضاوت نکنیم که جمهوری اسلامی آیا این هدفش مثلا هدف درستی برای ملت ایران هست یا نه، چون در مورد اون میشه ساعت‌ها صحبت کرد، اما این هدفی است که برای خودش تعیین کرده. آیا به این هدفش رسیده؟ آیا تونسته با این استراتژی که انجام داده اون هدفی که هدف خود جمهوری اسلامی هست رو بهش برسه؟ والا به نظر من آنچه عیان است چه حاجت به بیان است. من اجازه بدید یه جمله شعارهای مردم رو که هر وقت الان دیگه هر تجمعی دارن تکرار میکنن رو فقط بگم: سوریه رو رها کن، فکری به حال ما کن. این دشمنی 40 ساله با آمریکا و اسرائیل، نه اسرائیل از صحنه روزگار محو کرده، نه آمریکا رو سرنگون کرده آنچنان که بعضی ها نوشتن و میگن، فقط مملکت ما رو فرسوده کرده. وضعیت اقتصادی کشور آنچه عیان است چه حاجت به بیان است، و کشور رو با این همه مشکل در سطح منطقه و دنیا مواجه کرده، و الان هم منفعت ملی ما به هیچ وجه ایجاب نمی کنه که در سوریه با این همه گرفتاری بیایم یه جبهه دشمنی جدید با اسرائیل باز کنیم. و حالا اگر بحث لهستان مطرح بشه، میشه دید که در دورنمای قابل پیش بینی هم احتمالاً بلاهای بیشتری به سر ما خواهد اومد. آقای سازگارا، ولی در اون بخش که مربوط به خروج آمریکا بود صحبت نکردید. آیا آمریکا، ببینید، خروج آمریکا، کابینه آقای ترامپ روشنه. مهمترین مشکل کابینه آقای ترامپ شخص آقای ترامپه. آقای ترامپ آدم غیر متعادل و آنستیبلیه که شب میخوابه، صبح بلند میشه یه چیزی میگه، و اینو هم میدونن. وضعیت خودشم در آمریکا که بحث جداگانه است. خب این بعضو خطرناکتر نمیکنه برای ایران؟ چرا، برای... حتما حتما. و راجع به خروج آمریکا از سوریه،
خب آقای پومپیو و بولتون سعی کردن تو اون منطقه توجیه کنن، ولی دستگاه کارشناسی امریکا این اظهارات آقای ترامپ رو به نوعی گردش کرده، شرط و شروط گذاشتن برای اینکه میفهمن همون جوری که خروج زودهنگام اوباما از عراق مسائل زیادی رو ایجاد کرد، در سوریه به مراتب ممکنه مشکل تر باشه. ضمناً در این معادله چند مجهولی پارامتر روسیه رو هم نباید فراموش کرد که بازیگری است که اومخ اون هم ابعاد چندگانه ای رو دنبال میکنه. دقیقا من خواستم بحث روسیه رو الان وارد بکنم، از آقای میلانی بپرسم. آقای میلانی، روسیه به نظر میاد که اون چه که میخواسته در سوریه گرفته، اون هدفهایی رو که داشته. روشن هست که چه اتفاقی داره در سوریه بین آمریکا و روسیه میفته؟ آیا آمریکا راضی هست که میدان رو خالی بکنه به نفع ایران و روسیه به این شکل؟ اجازه بدید اول، چون این برنامه جدیه، من شوخی ندارم حرفی که زدم، خیلی جدیه. مسئله اتمی ایران با سیاست‌های منطقه ایران فرق داره. ما امروز خیلی داریم قاطی حرف میزنیم با شعاری، اینطوری نیست. ببینید، شما اگر سیاست خارجی ایران، منطقه ایران رو نگاه کنید، یه رابطه مستقیمی با احساس خطری که جمهوری اسلامی داره و سیاستاش میبینید. به خاطر همینه مسائل مالی تعیین کننده سیاست‌های منطقی ایران نبوده و تا زمانی که جمهوری اسلامی رو قدرت بمونه نخواهد بود، مگر اینکه رابطه خودشونو با آمریکا درست بکنه. یعنی شما می‌فرمایید جمهوری اسلامی از هر جا که بتونه پول اینکه حضور منطقه‌ایش رو حفظ بکنه رو تامین می‌کنه، شما اینطور می‌فرمایید؟ مثلا در رابطه با حزب الله، دلیلی که ممکنه کمک‌هاشون کم بشه ولی دلیلی که این کمک‌ها رو ادامه خواهند داد اینه که عمق استراتژیک پیدا کردن و اگر فردا حمله‌ای به جمهوری اسلامی بشه، ایران میتونه از پایگاه‌هایی که حزب الله در اونجا داره استفاده بکنه. در قایت نمیتونه خیلی کار بکنه، ولی سیاست منطقی ایران رابطه مستقیم داره نه با تحریم‌ها بلکه با احساس خطری که جمهوری اسلامی از طرف آمریکا و از طرف کشورهای دیگه داره. به خاطر همین، همونطور که خانم امان گفتن، یک سیاستیه که ممکنه شما باش مخالفت کنید ولی سیاست رشنالیه. اما در رابطه با این که چه اتفاقی داره میفته، یه ملاقاتی بین آقای ترامپ و آقای پوتین بوده که ما چنین چند روز اخیر متوجه شدیم که نوتی از این گرفته، نوتایی که گرفته شده بوده رو آقای ترامپ گرفته و در دست خودشه. این که اینها چه موافقتی در رابطه با دیداره که دو نفری با هم داشتن و هیچ کس دیگه حاضر نبود، درست؟ من مطمئن هستم، یعنی مطمئن هستم، دارم حدس میزنم، معذرت، حدس دارم میزنم، به خاطر اهمیت سوریه مسئله سوریه رو اینها با هم دیگه مطرح کردن. مسئله آخری که من باید بگم، آقای ترامپ در رابطه با سوریه تصمیم کاملا درستی گرفته و علتی که میگم تصمیم درستی گرفته اینه که ایشون اگر یک مطلب باشه که در طول این سالهای اخیر حرفش رو عوض نکرده، در رابطه با جنگ‌های تمام نشدنیه که آمریکا در خاورمیانه درست کرده. دانشگاه براون همین چند هفته اخیر یک گزارشی داده که خرج جنگ‌های آمریکا بالای 7.2 تریلیون دلار بوده. آقای ترامپ فکر میکنه که باید سیاست آمریکا رو در منطقه عوض کرد و بارها گفته که با 2000 سربازی که ما در سوریه داریم کاری انجام نمیتونیم بدیم و متاسفانه کسایی که دوربر آقای ترامپ هستن به خاطر اینکه مسئله عمده اینها جنگ با ایرانه، مسئله عمده اینها تغییر رژیم با ایرانه، دارن سعی میکنن به ایشون فشار بیارن که سربازها رو از سوریه بیرون نکنه، ولی در غایت به نظر من آقای ترامپ این سربازها رو از سوریه بیرون خواهد کرد و با کمک روسیه سعی میکنن به نیروهای دیگه فشار بیارن، به میز مذاکره برن که یک طوری این جنگ متاسفانه نابود کننده سوریه تمام بشه. و اجازه من این نکته رو بگم، من بارها در برنامه های بی بی سی گفتم، امروز هم میگم، سیاست ایران امروز در رابطه با اسد
و امکان رویارویی ایران با اسرائیل به ضرر منافع جمهوری اسلامی و از اون مهمتر به منافع ایران هست و ایران باید هر طوری شده دست بکشه از برنامه‌هایی که داره. چرا میگید به ضررش هست آقای میلانی؟ چون بحث عمده این هست که بسیاری معتقدن ممکن هست به ضرر به قول معروف ملت ایران باشه به خاطر اینکه مثلا باعث تحریم‌های بیشتر میشه، باعث تنگناهای بیشتر میشه. این انتقادی هست که مطرح می‌کنند، اما تونسته این عمق استراتژیک دست ایران رو در گفتگوهایی که داره بازتر بکنه، باعث بشه که به حق چانه‌زنی برای ایران ایجاد بکنه. اینها رو میتونه داشته باشه، اینها رو خیلی راحت میتونه داشته باشه. دکترینه که همین دکترینه که در لبنان داشتن در اینجا میتونن داشته باشن، ولی مسئله درست کردن پایگاه نظامی، مسائل دیگه به نظر من به ضرر جمهوری اسلامی در خواهد آمد. و مهمترین کاری که جمهوری اسلامی به نظر من امروز باید بکنه با این نفوذی که داره و این بمباران هایی که اسرائیل داره میکنه، این نفوذ عبی نخواهد بود، برای اینکه نفوذ ایران در ارتش سوریه است، در سازمان های اطلاعاتی سوریه است، سرهنگی. مهمترین کاری که جمهوری اسلامی فعلا باید انجام بده خودشو آماده بکنه وارد بازسازی سوریه بشه. صحبت از این میشه که موافقت هایی شده که ایران بیش از 30,000 ساختمون درست بکنه در اونجا، ولی باید اینو اضافه بکنن که ایران بتونه یه مقداری از این خرچ های زیادی که در سوریه کرده برگردونه به ایران. صحیح. که ملت ایران هم بتونن از این استفاده کنن. آقای اسکوی، به نظر میاد که آقایون در موارد مختلف اختلاف نظر دارن، ولی در این مورد توافق داشتین. به نظر من میاد که ایران نباید پایگاه سازی بکنه در سوریه. چرا نباید پایگاه سازی بکنه آقای اسکوی؟ فکر میکنید که اینکه ایران به هر حال مثلا الان روسیه در سوریه پایگاه داره، کشورهای دیگه در جاهای مختلف پایگاه دارن، چرا ایران نباید بخواد در کشوری که اینقدر براش مهم هست پایگاه بزنه؟ چون نیرو تواناییش رو الان در این دوره از زمان نداره که در سوریه بتونه پایگاه‌های نظامی بسازه بدون اینکه مورد حمله مستقیم اسرائیل قرار بگیره، و اون نیروش رو نداره که امروز بخواد در خاک سوریه، دور از ایران، دور از خاک ایران، بخواد در یک جنگ نظامی با یک نیروی نظامی برتر از خودش درگیر بشه. مخالف تمام دکترین های تمام 40 سال اخیر ایرانه. شما این رو میبینید احتمال درگیری بیشتر؟ دو سال هست که ظاهراً این درگیری ها ادامه داشته، اسرائیل الان تازه داره آروم آروم در موردش صحبت میکنه و اینها رو رو میکنه. ایران میشه گفت تا حد زیادی اصلا انگار اینها اتفاق نیفتادن، زیاد در موردشون حرف نمیزنه. آیا شما میبینید که یک رویارویی جدی در سوریه بین ایران و اسرائیل اتفاق بیفته؟ حتما این خطر موجوده. اینکه دو ساله که این حملات انجام میشه، نکته که در این زمین هست این که در این دو سال همیشه این حملات شدیدتر شده. حملاتی که امسال اتفاق افتاده وسیع‌تر بوده از حملاتی که پارسال بوده، و اگر به این صورت ادامه پیدا بکنه خب میتونه درگیری مستقیم بین دو نیرو اونجا به وجود بیاد. در این زمینه نکته که فرمودین راجع به روسیه هم خیلی مهمه. ببینین ایران وقتی که وارد سوریه شد هم با استراتژیش با روسیه میخوند، هر دوشون میخواستن رژیم اسد رو ابقا بکنن. حالا الان ایران استراتژیش رو به سمت ضدیت با اسرائیل در خاک سوریه گذاشته. روسیه دشمن اسرائیل نیست، هیچ وقت نبوده، و طبیعتاً در این زمینه روسیه با ایران هم نظر نیست، و این مستقیماً ایران رو استراتژی جدید ایران رو در مقابله با استراتژی روسیه قرار میده. آقای اسکوی چرا این رو میگید؟ بر اساس چه شواهدی میگید که ایران استراتژی جدیدش رو مقابله با اسرائیل در سوریه گذاشته؟ چرا ممکن نیست که برعکس باشه؟ ممکن نیست که اسرائیل از حضور ایران در سوریه ناراحت باشه و او به این بعد دامن زده باشه؟ اون حتما هست. من بحثی ندارم، حتما اسرائیل از حضور ایران در مرزهای خودش ناراضی هستش. ولی اگر ایران همه همکاران محترمم امروزم قبول کردن که اگر ایران هدف اصلیش ابقای اسد بوده و اسد ابقا شده، وجود ساختن پایگاه‌های دائمی در سوریه هیچ معنی غیر از این که در مقابل اسرائیل قرار بگیره نداره. و خودشون هم گفتن اصلا ما نیروی قدسمون، قدس یعنی اورشلیم، نیروی قدس رو درست کردیم که نهایتاً
بخواد در مقابل اسرائیل قرار بگیره و الان ایران فکر میکنه که با شکست نیروهای سنی، نیروهای اپوزیسیون سنی، اینو عوض بکنه در مقابل به اون آمال و خیال همیشگیشون برسن که در مقابل برای آزادی اورشلیم اونجا بخواد اقدام بکنه. این درست همون چیزیست که نابودش خواهد کرد و نمیتونه این کارو بکنه. من همعقیده هستم با همه آقایون خانم عزیز که باید در حقیقت به پایگاه به این نوع استراتژی خودش در مقابله با اسرائیل در خاک سوریه باشه پایان بده. صحیح. چون هیچ کی هم طرفدارش نخواهد بود، روسیه هم طرفدارش نخواهد. بحث دیگه این هست که اصلا دلیل اینکه ما این بحث رو امروز داریم، این میزه گرد رو داریم، این هست که حضور منطقه‌ای ایران برای همسایگانش به خصوص همسایگان عرب منطقه مسئله است. میدونیم که این کنفرانسی که قراره برگزار بشه، عده‌ای از سران منطقه یا مسئولان منطقه قرار هست در اون کنفرانس لهستان حاضر باشند. اسم کنفرانس اصلا صلح و امنیت در خاورمیانه است با محوریت ایران، مسئله ایران رو میخوام بررسی بکنم. خانم مهمان، خب روشن هست که اسم ایران رو حساس میکنه، اما واکنش ایران خیلی تند بوده. حتی نشست های فرهنگی لهستان رو در تهران در ایران منتفی اعلام کرده، سفیر رو فراخونده. چرا اینقدر ایران حساس شده به یک چنین کنفرانسی؟ خب اون که به طور کلی هر کنفرانسی درباره یک کشور باشه و اون کشور در شرکت نداشته باشه، به هر حال مسئله به اصطلاح نگران کننده هست. اما واقعیتش این هست که این کشور لهستان خیلی هدفمندانه به نظر من انتخاب شده و یعنی به اصطلاح مسئله ایران رو یه مقدار از بعد منطقه‌ای فراتر میکنن، به صورت رسای مشکل معضل جهانی انگار وانمود داده میشه و کشورهای حالا ظاهرا قرار از آفریقا و آسیا و جاهای مختلف دنیا در اون شرکت بکنن. یکی از مواردی که خود آقای پومپئو مثلا اظهار داشته از هدفهای این کنفرانس، تبدیل ایران به یک کشور نرماله، این اصطلاحی که ایشون به کار برده. و به نظر من خب یه مقداری طبیعیه که جمهوری اسلامی در این زمینه حساس بشه و احساس خطر بکنه. حالا نمیدونم، بحث لابد وارد این میشه که چرا لهستان، اما میخوام بگم حساسیت ایران قابل توجیه هست در مورد این کنفرانسی که یکی از مبدأهاش جلوگیری از این که ایران بتونه منطقه رو بی‌ثبات بکنه، این گفته آقای پومپئو، یا به اصطلاح طبیعی سازی ایران. و خب دیگه به احتمال زیاد مسائل دفاعی به اصطلاح نیروهای نظامی مطرح خواهد شد و لزوم این که از زاویه دید آقای پومپئو، از زاویه دید آمریکا عرض میکنم، لازمه این که کشورهای منطقه باید بنیه دفاعی خودشون رو در مقابل ایران افزایش بدن. بله. و خب طور طبیعی لابد ایالات متحده به هر حال فراهم کننده این ابزار مورد نیاز و افزایش این بنیه دفاعی خواهد بود. کنفرانس قرار هست ماه آینده برگزار بشه، هنوز 3-4 هفته داریم، ولی دائم در روزنامه های ایران راجبش صحبت میشه. آقای سازگارا، ببین کنید چرا اینقدر همونطور که گفتم این مسئله برای ایران مهم شده و اصلا یک چنین کنفرانسی چقدر اهمیت داره؟ چون هنوز دقیق نمیدونیم که چه کسانی قرار در شرکت بکنن. میدونیم که مثلا در ایران بعضی از مقامات، یک مسئولی مثلا گفته که چون کشورهای درست حسابی اروپا به قول او کشورهای که قدرت دارن و جایگاه دارن حاضر نشدن، لهستان بالاخره دیگه آمریکا تونسته راضیش بکنه. آیا اینطور هست؟ نمیدونم که انتخاب لهستان علت اصلی چیه. به هر حال لهستان بین کشورهای بلوک شرق که کمونیسم سقوط کرد، کشوری است که رشد اقتصادی سالیانه 8% 10% دائما تجربه کرده و یکی از موفق ترین مدل ها بوده. از دلایلش هم این بوده که از همون بعد از سقوط کمونیستا به شدت خودش رو وارد اقتصاد جهان آزاد کرد و رابطه خیلی مستحکمی با آمریکایی‌ها برقرار کرد، برای اینکه یه تعداد از رهبران لهستان بعد از پیروزی بر کمونیستا کسایی بودند که مثلا به مؤسساتی مثل ند در واشنگتن آمده بودند قبلا و یک نتورک و شبکه‌ای هم
داشتن در آمریکا. به هر حال از متحدین و دوستان نزدیک امریکاست. ولی ببینید تقریبا من یه بار با آقای جورج بوش صحبت میکردم راجع به کابینه ایشون بعد از رئیس جمهوریش و اینکه در ایران آیا حمله به ایران مثلا در کابینه ایشون مطرح بوده، یه بحثی رو میکرد که حالا خلاصه عرض کنم اگر بخوام به زبون خودم بگم، از امریکا شاید دومی یا سومی کشوری بود که جمهوری اسلامی رو به رسمیت شناخت بعد از پیروزی انقلاب اسلامی، اما از گروگانگیری تا همین امروز جمهوری اسلامی بیشترین تخاصم رو با امریکا کرده، از بمب تفنگدارای دریایی در بیروت، خبر، اقصا نقاط دنیا، تی هواپیمای تی دبلیو، هر جا دستش رسیده به هر حال یه میخی به امریکا فرو کرده یا به متحدین منطقه‌ایش، و مرگ بر امریکا هم از زبون رهبران ایران نیفتاده. همه کابینه های امریکا از کارتر تا اوباما مثل که ناظم با تجربه قدیمی این بچه شلوغ رو تحمل کردن، هیچ وقت نذاشتن تنش به بالا بره. سهل است در مقاطع مختلف مثل دوره آقای ریگان یا آقای کلینتون یا آقای اوباما سعی کردن حتی با ایران رو سر میز بیارن، صحبت کنن. من فقط وقتی که شما صحبت میکنم آقای سازگارا بگم که آقای میلانی اصلا موافق نیستم به حرفا برمیگردیم. بله منم با حرف آقای میلانی موافق نیستم. من نمیدونم ایشون اون حرف شوخی رو جدی جدی زده. به هر حال ببینید حرف من این است که کابینه آقای ترامپ از این حیث یک تفاوت کرده با قبلی ها، یعنی دشمنی آشکاری رو شروع کرده و تمام وزنه امریکا رو بسیج کرده در لسان، گاهی اصلا از ادب دیپلماتیک هم خارج میشه، مثلا آقای پومپیو صاف به شخص رهبر ایران حمله میکنه، البته رهبران ایران مدت هاست این کار رو در حق امریکا و دیگران میکنن ولی امریکایی ها نمیکردن. و این کنفرانس لهستان از یک جهت شاید به نوعی بی‌نظیر باشه، برای اینکه امریکایی‌ها تیر رو ول کردن، برای اینکه شاید 70 تا کشور اونجا جمع کنن، 70 تا کشور رو نمیدونم در چه حد موفق شدن، به خصوص شکافی که الان با اروپایی‌ها یا در چه سطحی شرکت بکنن کشور و در چه سطحی. ولی اگر فرض کنید اسرائیل کنار عربا بشینن اونجا، این خودش نقطه عطفیه، یا موفق بشن که قطع، قاعدتا از یه همچین کنفرانسی چند تا بیانیه و قطعنامه در میاد، ولی خطری که جمهوری اسلامی هم احساس میکنه، بندم که اینجا نشستم این خطر رو احساس میکنم، این است که وقتی یه کوشش سیاسی اینطوری صورت میگیره، اون وقت میتونه زمینه‌ای باشه برای اینکه بعدش عملیات نظامی بشه. این اون نکته است که زنگ خطری است که به نظر من حکام تهران هم به این دلیله که اینطور دارن واکنش نشون. جالب اشاره کردید این رو، برای اینکه ناظران بلافاصله، چون کنفرانس مشابهی در لهستان بر مورد عراق برگزار شد قبل از حمله به عراق، بعضی از ناظران میگن این تشابه هم ممکن هست که ایران رو حساس کرده باشه. آقای میلانی نظر شما چی؟ ببینید چند روز قبل، فکر میکنم دو روز قبل، در نیویورک تایمز در رابطه با سفر آقای پامپئو به خاورمیانه مقاله نوشته شده و در اون مقاله با مشاور عالی امنیت ملی عراق این مصاحبه کوتاهی کرده و ایشون یه حرف خیلی خوبی زده که بعضی از بحث‌های امروز منو یاد این حرف میندازه، و این حرفش اینه که اگر در یک رودخانه عراقی دو تا ماهی با هم دیگه دعوا بکنن، آمریکا میگه تقصیر ایرانه. ببینید رابطه ایران و آمریکا یه رابطه خیلی پیچیده است، نه دست ایران در رابطه با آمریکا تمیزه، نه دست آمریکا در رابطه با ایران. بهتره که ما در رابطه با قضاوت‌هایی که در رابطه با ایران می‌کنیم همیشه ایران رو مقصر ندونیم و ببینیم اون طرف چیکار کرده و هر دو طرف رو به ملت ارائه بدیم، نظریه هر دو طرف رو ارائه بدیم. متاسفانه در محیط امروز ما این کارو نمی‌کنیم. اما در رابطه با کنفرانسی که قراره انجام بشه، اول از همه دولت لهستان سعی کرد که در این کامیونیکی که دارن اسم ایران آورده نشه. صحبتی که در رابطه کنفرانس در رابطه با ثبات در خاورمیانه است. درسته.
در کامیونیکه. ولی دلیل عمده‌ای که به نظر من اینها لهستان رو انتخاب کردن اینه که این با سیاست‌های کلی آمریکا در رابطه با اتحادیه اروپا جور در میاد. یعنی اگر شما به حکومت دست راستی و ملیگرای لهستان نگاه کنید و در این چند سال نگاه کنید، اینها رابطه بسیار بسیار نزدیکی با آمریکا دارن و با اتحادیه اروپا تنش‌های زیادی دارن. و از اونجایی که آمریکا در سیاست خودش در رابطه با ایران تا امروز موفق نشده کشورهای مهم اروپا رو به طرف خودش بیاره، یعنی آلمان، فرانسه، انگلیس، اینها اومدن این کنفرانس رو دارن میذارن و قراره که در رابطه با برنامه اتمی ایران صحبت نکنن، به خاطر اینکه دارن سعی میکنن فشار بیارن به کشورهای دیگه اروپا، یعنی کشورهای مهم اروپا، که اونها رو بیارن به قول معروف توی اتاق کار. اما در نظر داشته باشید این تنشی که بین آمریکا و این کشورهای مهم اروپایی، یعنی کشورهای اروپای غربی هست، جدید نیست. آقای دانالد رامسفلد در دوران جنگ، موقعی که فرانسه و آلمان مخالفت کردند با جنگ آمریکا در عراق که به نظر من مخالفت درستی از آب درآمد، در اون زمان اینها صحبت از این کردند که یک اروپای قدیم و یک اروپای جدیده. اروپای جدید یعنی اروپای شرقی و این کشورها از اونجایی که مخصوصا لهستان تنش زیادی با اتحادیه اروپا دارن، آمریکا این رو انتخاب کرده. ولی آقای میلانی توجه دارید که کشورهایی مثل لهستان به هر حال یه زمانی حیات خلوت روسیه هم بودن، اون بحث هم مطرحه نیست؟ امروز دیگه نیستن. امروز به هیچ وجه، یعنی یکی از مهمترین دشمن‌های اصلی متوجهم که امروز دیگه نیستن، ولی میگم که این در واقع در این معادله تاثیرگذار هست، اینکه یه جورایی انگار آمریکا بخواد به روسیه هم نشون بده که در جایی که زیر نظر تو هست من میتونم چنین کنفرانسی برگزار بکنم. مسئله عمدهش این به نظر من مسئله عمده آقای پامپئو، مسئله عمده آقای بولتون اینه که این اتحادی که اینها در سفر آقای ترامپ به عربستان سعودی تشکیل دادن، اتحاد بن سلمان، آقای نتانیاهو و آقای ترامپ، به خاطر اشتباهاتی که عربستان سعودی کرده تضعیف شده و اینا دارن سعی میکنن این اتحاد رو به سطح بین المللی بیارن و به خاطر همینه که جمهوری اسلامی وحشتش گرفته و داره سعی میکنه که جلوی این رو بگیره، به خاطر اینکه یه ضرب و مثل خیلی قشنگ آمریکایی هست که میگه بهترین دفاع حمله هست. بنابراین جمهوری اسلامی شروع کرده حمله کردن به این کنفرانس. خانم عمو شما می‌خواستید بگید چیزی؟ بله، یکی در همونجور که آقای دکتر میلانی گفتن، از دلایل دیگه‌ای که لهستان به طور مشخص انتخاب شده این هست که لهستان حتی زمانی که عضو پیمان ورشو بود از به اصطلاح حمله آمریکا در جنگ اول خلیج فارس حمایت کرد. در حمله در اشغال عراق در سال 2003 هم به طور خیلی فعال یکی از کشورهای، یعنی بیشترین نیرو رو از کشورهای اروپای شرقی به عراق اعزام داد و خیلی هم آشکارا گفت دنبال نفت عراق است. بعد در ادامه در تکمیل صحبت‌های دکتر میلانی، اگر که الان ما آلمان و لهستان رو به عنوان دو تا به اصطلاح قطب نگاه کنیم که آلمان در راستای تقویت اتحادیه اروپا است، لهستان کاملا برعکس این هست. همین به اصطلاح از تنش‌هایی که اخیراً به ویژه بعد از روی کار آمدن آقای ترامپ می‌بینیم در به اصطلاح با دولت لهستان و افزایش تنش‌هاش با آلمان، این رو این به اصطلاح نکته رو به خوبی نشون میده. پس انتخاب لهستان کاملا هدفمند بوده و با هدف تضعیف به اصطلاح این ساختار اتحادیه اروپا هم صورت گرفته. آی اسکوی، اتحادیه اروپا الان بیچارگی های خودش رو داره. واقعا این بحث برگزیت مسئله شده، خود کشورهای دیگه آلمان، فرانسه مسئله خودشون رو دارن. اما در شکلی که در منطقه به هر حال الان میبینیم، آیا اتحادیه اروپا میخواد بیرون بیسته و بذاره این قدرت‌هایی که الان هستن خودشون برای همدیگه تصمیم بگیرن و بالاخره یک شکل نهایی که گرفت بعد پاشو به میان بگذاره؟ چون بعضی خیلی ساکت میاد، اینطور نیست؟ فکر نمی کنم که بخواد در حاشیه قرار بگیره. مسلما اروپا با مشکلات خودش روبرو هست، ولی بر سر مسائل گوناگون منطقه، مثلا بحث ایران امروز هست اینجا، مثلا در مورد با برنامه‌های موشکی ایران،
یا دخالت‌های نظامی ایران در منطقه. اتفاقا اروپایی ها به خصوص فرانسه، ولی نه فقط فرانسه، نیروهای دیگه اروپایی در این زمینه خیلی روشن نظراتشون رو ابراز کردن. کنفرانس ورشو هم ممکنه که اون وقت این امکان رو به اتحادیه اروپا بده، این امکان رو به اروپایی ها بده که در این زمینه اتفاقا خیلی سریعتر بتونن در زمینه برنامه های موشکی ایران و زمینه دخالت های نظامی ایران در منطقه ابراز نظر بکنن. ببینید، کنفرانس ورشو تبلور اوجگیری فشارهای امریکا به ایرانه، حلقه از فشارها که با خروج امریکا از برجام شروع شد، به سفرهایی که هفته های اخیر در خاورمیانه کردن، وزیر خارجه و مشاور امنیت ملی ادامه پیدا کرد، و الان میخوان این ائتلافی که امریکا درست کرده در منطقه که شامل عربستان و اسرائیل هم میشه بست بدن به اروپا و دیگر سایر کشورهای جهان. در اونجا فقط اروپایی‌ها شرکت نمی‌کنند، خیلی از کشورهای دیگه جهان هم شرکت می‌کنند، ممکنه تا 70 کشور هم شرکت بکنن در اونجا. این هست که مسئله و شانس رو به اروپایی‌ها میده در جواب به سوال شما. که مغازه خودشون رو به خصوص در رابطه با مسائل موشکی ایران و دخالت‌های نظامی ایران در منطقه بتونن در این پلتفرم که ورشو بهشون ارائه میده ابراز بکنن. آقای سازگار، اگر کوتاه به ما بگید اون وقت این تکلیف برجام رو چه خواهد کرد؟ چون میدونیم که به هر حال ایران و اروپایی ها یک توافق دارن که برجام رو حفظ بکنن، اتحادیه اروپا منظورم. ببینید، اروپایی ها در همین فاصله ای هم که امریکا از برجام بیرون رفته بارها نارضایتی خودشون رو از برنامه موشکی و تروریستی، فعالیت های تروریستی ایران اعلام کردن، خرج اینا رو از همدیگه جدا کردن. بنابراین در لهستان چون بحث برجام مطرح نیست، بحث سیاست های منطقه ایران مطرحه و بحث موشکی، بنابراین اروپایی ها اونجا میتونن اتفاقا شکافی رو که با آمریکا پیدا کردن یه مقداری بدوزن و این فضا رو پیدا کنن. به نظرم بهترین مثالش فرانسویان که میبینید جلوتر از حتی آمریکا هر آزمایش موشکی ایران رو محکوم میکنن یا هر فعالیتی رو محکوم میکنن. انگلیس هم که به هر حال نزدیکترین متحد آمریکا هستن. متشکرم از هر چهار نفر شما، آقای میلانی، خانم امان، آقای سازگارا و آقای اسکویی. متشکرم که در این برنامه با ما همراه بودید و ممنونم از شما که همراه ما شدید. برنامه برای یک هفته روی وبسایت بی بی سی فارسی در دسترس شماست، bbcpersian.com/2. برنامه رو میتونید روی کانال یوتیوب ما مجددا ببینید، لینک برنامه در توییتر ما منتشر میشه، شناسه توییتری ما هست @bbcpage2. اگر علاقمند هستید پادکست برنامه رو بشنوید، میتونید روی اپلیکیشن پادکستتون با جستجوی کلمه صفحه به فارسی در کنار عدد 2 مشترک پادکست صفحه 2 بشید. این برنامه رو روی فیسبوک هم میتونید ببینید و نظر بدید، facebook.com/bbcpage2. برنامه بعدی روز سه‌شنبه. شب روزتون خوش.